اگه میخوای ثروتمند بشی خوب به این ویدیو گوش کن. تأکید میکنم هیچ کسی در مورد ثروت اینو بهت نمیگه. ما دو نوع ثروت داریم. یه ثروت بیرونی داریم، همون پول و خونه و ماشین و دلار و طلا و هر دارایی که بیرون از خودت داری که قابل لمس و میتونی ببینی. یه ثروت درونی داریم، زمانی که داری، انرژی که داری، مهارتی که داری، روابطی که داری، آرامشی که داری، درک و شعوری که داری، شخصیتی که داری، سلامتی و تندرستی که داری. اینا ثروت درونیه. حالا راز مهم اینجاست، اگر ثروت درونی تو ببری بالا، بدون استثنا با ایمان بهت میگم ثروت بیرونیت هم میره بالا. اما برعکس، اگر ثروت بیرونی بهت بدن اما ثروت درونیت ضعیف باشه، شخصیت قوی نباشه، اگر میلیاردها تومن هم بهت بدن از دستش میدی و دوباره برمیگردی به جای اول. اینو تحقیق کردم، من نمیگم. به افرادی که لاتاری برنده شدن، چند میلیون دلار پول برنده شدن، تحقیق کردم، بررسی کردم، دیدم بعد گذشت 3 سال 4 سال طرف دوباره برگشته به همون موقعیت اول خودش و تمام پولش رو از دست داده. چرا؟ چون ثروت بیرونی بهش دادن ولی ثروت درونی نداشته که از این ثروت بیرونی پشتیبانی کنه، حمایت کنه. این ثروت درونیه مثل فونداسیونه، بیسه. اگه فونداسیون قوی نباشه هر چقدر بنا بزرگ باشه میپاشه. پس تو اگر میخوای ثروتمند بشی لطفاً به جای اینکه همون اول بگی به من سرمایه اولیه بدید، به من پول زیاد بدید که پولدار بشم، نه، اول ثروت درون. اول روی خودت کار کن، روی درکت، آگاهیت، روی مهارت و تخصصت، رو سلامتی و تندرستی خودت، روی این موارد درونی کار کن. خانواده، رابطه، اینا مهمن. خب ثروت درونی ساخته بشه بهت قول میدم ثروت بیرونی به تو میچسبه، جذبت میشه، پول میفته دنبال تو. لازم نیست تو بیفتی دنبال پول. درد آدما اینه که صبح تا شب به جای اینکه رو خودشون کار کنن دنبال اینن که بیرون رو تغییر بدن و دنبال اینن که پول به دست بیارن. به خاطر همین زیادم میدونن ولی ناکام میمونن و حالشون بده. اگه واقعا تصمیم گرفتی رو خودت کار کنی حتما پیج من رو دنبال کن، چون آموزش‌های بی‌نظیر رو بهت میدم که ثروت درونیت افزایش پیدا